الرحیم. دوستان بحث ادامه میدیم. موضوع بحث بعدی ما کیوینگ است. کیوینگ فهمیدیم که امو پارت از شیرت میموری راوتر که بخشش مربوط پورت میشه او رو به نام کیو یاد میکنم. حالا کیوینگ چی است؟ گفته سینگل ایگریس انترفیس، یعنی یک انترفیسی که ببینید دیتا از او چی شود دوستان؟ خارج شود، بیرون شود. به این منظور گفته شده یک پورت که دی خود اسوسییتد گفته ایگریس کیوینگ، یعنی پورت تی اکس باشه، ترانسفر بکنن. یعنی کیوینگ خود تی اکس وجود داشته باشدش، اما پیروتی چند چی داشته باشه؟ دیفرنتش ستاپ شده باشه. این به نام کیوینگ یاد میکنن. یعنی خود یک پورتی را که در نظر بگیریم به این طرف، این خودش فکر بکنیم پورت فاست 00 است. نه، این از خود به شکل یک شیرد میموری داره. توجه هستین که به شکل اینمی شیرد میموری کیوینگ یاد میشه در راوتر یا در سویچ به نام بفر است. یک بخش پارتیشنش RX است، یک بخش هم چی است؟ TX است. میگیم این بخش TXش که با پورتای متفاوت دیگه تقسیم بندی شده. ما گفتیم بندوندینگ میکنیم در اون قسمت. یعنی ایرک بگوییم که این قسمتش فقط پیریتی 5 بده، این قسمتش پیریتی 4 بده، این قسمتش هم پیریتی 3 بده. اینمی برای هر قسمت TX از یک پیریتی استاپ میکنیم. این چی میشه؟ کیوینگ میشه. کیوینگ یادش میکنم. دیگه در ضمن دوستان در قسمت گفته شده که queuing future design شده for queuing provide control over which گفته class traffic is placed into each this queuing. یعنی بعد از او در هر اینمی queuing که ما شما ذکر کردیم که یک پورت شما با چند حصه تقسیم بندی میکنین، قسمت تی اکس شه به هر قسمت از این گفته یک چی داده میشه دوستان؟ یک کلاس ترافیک داده میشه. مثلا یک بخش میگه برای وایس باشه، بخش وسطش برای ویدیو بگیرین و اینی رو برای چی گرفته شده؟ میلنگ و دیتا یوزر عموما گرفته شده. دیگه این قسمت باز گفته شده که preemptively drop traffic from with queuing to make room for high priority traffic. یعنی به این معنی دوستا که امکانات از این پس وجود داره وقتی که شما در این قسمت میخواهیم که کیوینگ بکنیم، کیوینگ انجام بدیم، اما میتونه که یک بخشی که مربوط خود به طور مثال یک نوع کلاس آف ترافیک شده یا کلاس آف دیتا شده، اونمو میتونه فول شود. یعنی زمینه از این امکان داره که پر شود که اینجا شما یک تا پورت در نظر گرفتین، اما اینمی پورت یک بخشش مربوط تی اکس میشه و اینمی بخشی که تی اکس است اینجا وایس است و اینجا ویدیوز و اینجا دیتا. اینمی بخشی که است در این قسمت ای فول میشه، خدا پر میکنه. نه دیگه جای اسپیس برش باقی نمیمونه که دیتای جدید بیاید اینجا جاگزین شه. و در این قسمت ما میتونیم که از preemptive drops traffic هم اینجا استفاده بکنیم که وقتی که مثلا ما rising threshold و یعنی minimum threshold اینجا تعیین میکنیم یا های threshold یعنی فیصدی مینیمم و ماکسیمم ترافیک ریت دی تعیین میکنیم. در خود یک کیو هم این صورت میگیره که تونمو ماکسیمم دیتا باید فول شه و یک حافظه را باید اینا یک قسمت از خود کیوینگ فری بانن بخاطر دیتایی که در بعد میاد وضو از بین نره، استوریج حافظه داشته باشه. این کارا میتونیم که ما شما دی قسمت چی بکنیم؟ ستاپ بکنیم. دیگه بخش بعدی خود موضوع چی بود؟ موضوع از این بود که چه قسم ما میتونیم کلاسیفیکیشن و مارکینگ بکنیم. این قسمت گفته شده خود کلاسیفیکیشن چی است؟ گفته شده زمانی که شما مو ترافیکایی که براتون مهم است بسیار زیاد گفته شما اسلیت میکنین یا جدا سازی میکنین از او ترافیکایی که بر شما مهم نمی باشه. اینمی خودش بخش از کیوینگ میشه. و اما می راوتر می آیسولیشن چه قسم انجام بده؟ بس اینجاست. گفته شده you differentiate میکنین the command line like telnet و SSH یا user data را مثل چی؟ براوزر اینا. توجه هستین؟ ترافیک ها اسلیت میشه دیگه، جدا سازی میشه.
اما مشهورترین نامش چی است؟ میتودش که ما کلاسیفیکیشن تقسیم بندی میکنیم عبارت از مارکینگ است. درست است؟ توسط از فیچرز میتونیم انجام بدیم. So this number indicate voice and the number indicate data. یعنی یک نمبر بر وایس میتیم، میگیم از هر پورتی که در مثال دیتا از تلفن برآمد، یه پورتای تلفن اینا را میگیم. یا هم اونا خو اکثرا خودشون هم به پریتی می داشته باشن، یا یک ترافیک دیگه ای که از یک پروتکل باشه، میگیم از این پروتکل که دیتا برآمد اینی مارک دایش بزن. متوجه هستین که اینی دیتا مثلا مربوط ایمیل میشه، مربوط ایمیل است، یعنی مارک ایمیل اینی تو یک چیز باشه. متوجه هستین؟ برش مارکینگ امپلمنت میکنیم. ادرسینگ هم میشه، مثلا میگیم که اینی آی پی آدرس پریتی بده آور از آی پی آدرس دیگه، این رو میتونیم ستاپ بکنیم. اپلیکیشن سیگنچرز، اینجا گفته شده the traffic has several size. مثلا ترافیک هایی که معمولا در نتورک استفاده میکنین سایزهای متفاوت دارن و traffic or several URL هم چی میکنن؟ استفاده میکنن. در هر سایت و هر وبسایت شما اکسس میکنین و رنجای متفاوت هم گفته می داشته باشه. زمانی که شما امی تقسیم بندی تونه به اساس امی کلاسیفیکیشن تونه به اساس URL انجام میدین. تاجسین مثلا میگین هر وقتی که من رفتم در مثال اسکایپ اکسس کردم، اسکایپ.com چی کردم؟ اکسس کردم، پس تو اینی پریتی را برش بده. او یک سایت است، متوجه هستین؟ یا یک وبسایت مشخص از کمپانی خودتون است، یوزرها اکسس میکنن اما بعض وقتا اینترنت ضعیف میباشه و شکایت میکنن که اینترنت اکسس سایت اکسس نمیشه که ما کار خدا بکنیم یا دیتابیس آنلاین داریم. پس شما اون دیتابیس آنلاین یا سایت آنلاین کردن میتونین یورالش چی بدین؟ پریتی بدین که اونمو سایت را اکسس میکنین. وقتی که اون سایت ریکوستش در اوتر سوی چینا برن، متوجه هستین؟ او باز چی داده شود؟ پریتی برش ست شود. اپلیکیشن سیگنچر، اینمی سی میتود میتونین که یک ترافیک آیسولیت ببخشین کلاسیفیکیشن بکنین که کدام نوع ترافیک است، کدامش پریتی باید داشته باشه. از این میتودا بیشتر استفاده میشه دوستا. و در ضمن کلاسیفیکیشن که در لیر 2 انجام میشه. گفته شده که ایترنت فریم، امی خود ایترنت فریم هم که هستن دوستا پریتی میتن به اساس سورس مک ادرس، دسtination مک ادرس در یک برودکاست دومین. اگر یک دیتا را شما در یک برودکاست دومین فوروارد میکنین، به طور مثال یک سرور در یک برودکاست دومین است و زودتر اکسس نمیشه از اون برودکاست دومین خودش. میگم از اون طرف اگر دیگه نتورک اکسسش کرد دیر شد مشکل نیست، اما از 10 تا برودکاست دومین خودش که باشه زودتر اکسس شه. باز برای هر کسی که بخواد برای مک سرور اکسس پیدا بکنه، او را ما میتونیم چی بدیم؟ پریتی بدیم. از طریق سویچ به مک سرور اکسس بکنه، برای از پریتی اساین کرده میتونیم که در انترفیس های تگینگ EZ2.1Q و ISL هم وجود داره. این را میبینید که این از ISL است. اینجا از ISL است. ISL 24 بایت اول است نیم و 4 بایت هم در آخر داره که این 24 بایت اولش اینجا به نام کلاس آف سرویسز 1 بایت داره. اینجا به نام کلاس آف سرویسز 1 بایت داره که 8 چی میشه؟ 8 بت میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا 7 پریتی گرفته میتونه. فقط 3 بت از پریتی میده. این بتای دیگه شما میخوانیم. این 2 بت دیگر هم باز شامل کرده میتونیم، اما این 2 بت شامل نمیشه. مثلا تا 7 به چی خاطر میگم؟ 1 بت اول که حساب کنین چند میشه؟ اگر مثلا امیر از کلش 0 بگیرین، 0 0 0 چند میشه؟ 0 میشه نه؟ مثلا 0 0 1 بگیرین 1 میشه. به این شکل میشه 1 2 باز به این شکل 3 را آن کنین میشه 3 و 4 آن کنین باز 4 میشه، باز 4 1 آن کنین 5 میشه، باز 4 2 را آن کنین 6 میشه، باز 4 و 2 1 آن کنین 7 میشه. یعنی تا 7 نمبر پریتی گرفته میتونه. 3 بتش 3 بت اولش او را به نام آی پی پرزیدنس یاد میکنن، بعدن سرش میان. درست است؟ سر این موضوع باز بحث خود داریم. دیگه گفته شده که لیر 3 که هست دوستا این هم چی میگیره؟ این هم پریتی گرفته میتونه. شما میتونین پریتی به اساس لیر 3 هم چی کنین؟ استاپ بکنین، هیچ مشکل نداره. که در این قسمت گفته شده دوستا که ما شما میتونیم در لیر 2 در آیپی 4 و آیپی 6 در دوش چی داریم؟ پریتی داریم که به طور واضح در این قسمت به ما شما نشان داده میشه. در آیپی 4 به نام چی بود؟ لند بود نه؟ و در آیپی 6 به نام چی است؟ به نام ترافیک کلاس هست. یعنی به اساس اینمی لند
هدر لین میبخشین اینیست اشتباه شده که اینی بخش است type of services هست اینیست هدر لین خب لین تو می خود پاکت میبخشین خود می لیار تری نشان میده به خاطر type of services از دای version 4 و دیجان به نام class traffic class چی شده نامگذاری شده باشه. دیگه دوستای خب نوعیت‌های چی بود در لیر 2 و لیر 3 که چه قسم بتونیم ما کلاسیفیکیشن انجام میدیم نظر به هدر لیر 2 لیر 3. دیگه دوستا اگر ما شما خواسته باشیم above لیر 3 چی بکنیم کلاسیفیکیشن خود انجام بدیم. اینجا یک موضوع دیگر را سیسکو به ما پیشکش میکنه که به نام Network Based Application Recognition چی میشه یاد میشه. الان تو گفته شده که این که از در لیر چند کار میکنه؟ لیر 7 کار میکنه. کی کار میکنه؟ Network Based Application Recognitions. نظر به اپلیکیشن لیر چی میکنه؟ این کار میکنه. الان ما از امو لیر 2 خود که میتونیم کلاسیفیکیشن انجام بدیم تا به لیر 7 از هر لیر که خواسته باشیم. گفته most protocol دوستا اینجا گفته شده که identify by the matching on the well known layer 3 layer 4 numbers که به اساس زیاد میشه بعض از پروتکل دینامیکلی نمبر خودم میگیره یعنی از لیر چند لیر 4 شون و لیر 4 بعض پروتکل ها مشخص است مثلا part-3 یا هم HTTP است اینا را اکثرا TCP اینا انتقال میتن در لیر 4 مشخص میباشن. اما در بعض موقع اگر ما خود پروتکل‌هایی را که در لیر دوستا پورت نمبرهای البته که در لیر 5 کار میکنن در لیر 5 باز ول نون هستن مثلا سورس نمبرهای اکسیژن گرفته میشه اما لیر 7 هم که است نون است باز برای اونا میتونیم و شما Network Based Application Recognitions انیبل بکنیم که حتی بر لیر 7 و لیر 4 اینا رو هم چی بکنه کلاسیفای بکنه. اگزامان گفته دیتا پیلود یعنی با اساس دیتا هم چی میتونه کلاسیفیکیشن هم کرده میتونه که بسیاری از اینجا گفته شده دوستا که more CPU intensive than classification features این نظر به دیگه کلاسیفیکیشن فیچر ها دوستایی CPU رو چی میکنه یعنی انتنسیو CPU اینجا زیاد میباشه کارکرد و مصروفیت و اینایش در ضمن گفته شده it can identify data based on the data payload با اساس چی تشخیص میده پیلود خود دیتا میتونیم ما اینجا چی بکنیم کلاسیفیکیشن خود انجام بدیم که اما based on layer 3 باز نیست که network based application recognition شد باز layer 3 دیگه بالا میره اگر layer 3 باشه خود IP داره دیگه نه خود IP هم تاس داشت type of services یا class of traffic یا traffic class یادش میکردن اما از لیر 3 که بالا بریم مثلا لیر 7 اول گفتیم لیر 4 نه باز تمامش به اساس چی کلاسیفیکیشن میشه NBAR که یکی از فیچرهایی است که سیسکو یعنی مانده اما اینا بعض از پلتفرم‌ها سپورت نمیکنن اون نیست که تمام پلتفرم‌ها NBAR را داشته باشن بعض سیسکو پلتفرم راوتر سویچش داره و بعضشون ندارن عام نیست متوجه هستین اما با اساس لیر 2 لیر 3 و دیگه IP آدرس البته و اینا شما میتونید که در هر راوتر سویچی را امپلمنت بکنید و در ضمن گفته شده که large quantity of protocols گفته پروتکل زیادی سپورت میکنه کی دوستا NBAR مثلا گفته NBAR can be used match for URL در URL هم چی میشه؟ مچ میشه من پیشتر گفته بودم نه یکی IP آدرس بود یکی URL بود نه اونا لیر 2 به اساس مک اینا هم صورت میگیره و مارکینگ هم میشه مارک هم میشه پس IP شونه به اساس لیر 3 خود IP ورژن 4 ورژن 6 هست نه و به حساب مک هم در لیر 2 هست اما با اساس URL که هست اینا رو باز توسط فیچر چیز استفاده میشه NBAR که شما هر URL رو نخواسته باشین چی بتین یک پریتی برش اساین بکنید implement by CPU of the device گفتم not گفته as some most
So most not all Cisco switches support NB. قسمی که بیشتر را ذکر کردم بسیاری سیسکو دیوایس رو سپورت نمیکنن چون کل کارکرد سر کی میاد سر سی پی یو میاد سی پی یو اینتنسیو میشه و موضوع بعدی تراست باوندری است گفته مارک ترافیک یعنی بعض از دیوایس ها اینجا وجود داره دوستا در نتورک که در جریان که دیتا کریت میکنن خودشان به مو ترافیک خود پریتی میتن مثل تلفن متوجه هستین در سیسکو فونا همیشه در پورتایی که پلاک میکنین در سویچ پلاک میشه دیتایی که از این برای پریتی چند میگیره 5 در تایپ آف سرویسز خود میگیره این در ویژن 4 داره در تایپ سرویس یا ویژن 6 بگیریش در کلاس آف ترافیک ایچی چند پریتی میگیره 5 پریتی میگیره متوجه هستین که گفته شده that host device market the packet so being created upon the organization زمانی که در کمپانی کریت میشه بالای از او چی علاوه میکنه یک پریتی علاوه میکنه do you trust these devices اینجا گفته شده که اینمی دیوایسی که کار انجام میده on the access layer network در کدام قسمت است خب فون در کجا می باشه دیگه در access layer است نه باز گفته use some calling trust boundary بعض از کالا را مثلا این تلفن انجام میده exchange میکنه مران گفته a trust boundary is a logical divided behind this line گفته I am trusted device that I doing to marking is concern یعنی به این معنا دوستایی که میگه امی trust boundary باز داخل خود راوتر سویچ استفاده میشه ایره فعال میکنین داخل راوتر سویچ وقتی که تلفن مارک میزنه ترافیک خود پریتی میده باز به این منظور امی مارکینگ ازی توسط خود سویچ به سویچ چی داده شود انتقال باید داده شود که فیچر کلاس آف خود QoS بای دیفولت در راوتر سویچ آن نیست باز شما ایره آن میسازین وقتی که آن ساختین بازو پورت خود در QoS منیجمنت کرده میتونه در غیر از او انجام نمیده منیجمنت پورت خود که QoS اونجا دیتکت بکنه پریتی را ببینه چک بکنه اما در عام داخل پکت ها اینا که میباشن توسط خود پروتکل چک بازی میشه که تراست باوندری اینمی امکانات مساعد میسازه که یک فون اگر خودش پریتی بر خود اساین میکنه او را تراستد بسازه بدون از یک تراست باوندری سویچ نباشه اگر فون پریتی خود 5 بگیره سویچ پریتیش 0 میکنه نه مونک پریتیش چی بره بالا بره متوجه هستین این هم خوب است هم خراب خوبیش به این خاطر است که فون اگر خودت تراست باوندری اضافه بکنی پس پریتی 5 داد اون آورد دیگه ترافیک‌ها زودتر اکسچنج شده میتونه نه دیگه ترافیک‌های عام پی سی ها هستن کلش پریتیش 0 است پریتی 0 داره فقط از وایس 5 است اما این میشه که یک پی سی یا یک کلاینت برای پریتی خود 7 بسازه پریتی خود زیاد بسازه و این به طور مثال هر ساعت وان سگمنت اکسس کرده بره و ترافیک از امی بره از دیگه کس نره اوترا میشه که فقط دانلود داره و دانلود ترافیک خودم چند بسازه پریتیشه 5 بسازه با تراست باوندری او را چی میکنه قبول میکنه و تشخیص میکنه ترافیک از امور انتقال زودتر میده با تراست باوندری که غیر فعال بکنین دوستا اونمو کارو باز انجام نمیده اما کسی که پی سی خدا پریتیش بالا برده او را باز قبول نمیکنه وقتی که در پورت سویچ می پس صفرش میکنه باز به استیشن روانش میکنه متوجه هستین تراست باوندری به خاطر خوب است الان در موضوع تراست باوندری هم خود نمیشه که مثلا شما بریم هر پی سی را از کلاینت بگیم به من نشان بده که تو کدام تولز استفاده کنی ترافیکت که از نایسی کارت مبرد دو کدام پریتی داری یا نداری متوجه هستین اما این توسط سنفینگ تولز هایی است که به خاطر نتورک منیجمنت استفاده میشه که ترافیکایی که در نتورک اکسچنج میشه شما چک میکنین کدامش پریتی داره کدامش نداره خب این باز یک کمی های لول است یک کمی مشکل است که عام او کار کردن نمیتونیم در لیول سنی خودت نمیشه باز به خاطر در لیول سنی مجبور هستیم که تراست باوندری را آن نکنیم و از دیگه وقتی که وایس پریتی میتیم کیوینگ بکنیم یک بخش از خود پورتا را مربوط به وایس ترافیک کنیم و اگر وایس ترافیک کنیم تو را باز پریتی بدیم متوجه هستین اتومات پریتی باید دیفاین نشه که این تراست باوندری گفته as a logical point of network being which گفته ریسیو میکنه queuing marking are not trusted موضوع بیشتر گفتیم نه مارکینگ که ریسیو کرد میگم موی با ما تراست نیست باز را پس 0 میکنه گفته typically access layer port معمولا در کجا امپلمنت میکنین اینجا در پورتای که اکسس باشه تراست باوندری خود چون پریتی از پورت اکسس میاد از پورت اکسس که بیرون شد خب حتما دیستریبیوشن هم میره پس از اکسس وقتی که تراست باوندری را امپلمنت کردی تراستد شد باز در دیستریبیوشن اینا حرکت میکنه
گفته default when QoS enable all the port untrusted on the switches. QoS enable میکنین تا اون پورتا باز چی میشه؟ untrusted میشه. یعنی که هر پورت پریتی بگیره پریتیش چند میشه؟ 0 میشه. میریم سر IP precedence.